سلام، گلنس چنل این بار به کشور کرواسی اومده تا در شهر اسپلیت داستان دو امپراتور رو، یکی امپراتوری از سرزمین روم و دیگری پادشاه یا امپراتوری ساسانی از کشور پارس رو برای شما تعریف بکنه. شهر اسپلیت به نوعی تلاقی داستان این دو امپراتور و دو پادشاهه و این دو پادشاه در انتهای زندگیشون هم سرنوشت مشابهی داشتن. پس با ما همراه باشید تا یک داستان نسبتاً پرپیچ و خم رو براتون تعریف بکنیم و در حین این روایت هم گوشه های زیبای این شهر تاریخی رو به شما نشون بدیم. دیوکلسیون یا دیوکلتیانوس یا دیوکلتیان امپراتور روم از 20 نوامبر 284 تا اول می 305 میلادی بوده. دیوکلتیان یک نقش مهمی در تاریخ امپراتوری روم داره، به این دلیل که در یکی از پرآشوب‌ترین دوران تاریخی این امپراتوری به حکومت رسید و جایی که در واقع لبه تاریخ بود برای این امپراتوری و داشت رو به زوال و فروپاشی میرفت، با یک سری اقدامات اصلاحی باعث شد که عمر امپراتوری یک پارچه روم 100 سال دیگه تمدید بشه و چیزی که ما بعدها به اسم امپراتوری روم شرقی و روم غربی میشناسیم یا بیزانس و روم غربی در واقع 100 سال بعد از دیوکلتیان اتفاق افتاد و این مهمترین دستاورد دیوکلتیان بود. دیوکلتیان زمانی که به عنوان امپراتور منصوب شد با دو تا مشکل بزرگ مواجه بود. اولی این که خودش تخصص نظامی نداشت و در بین نظامیان مقبولیتی نداشت و مشکل دومش هم این بود که در سراسر امپراتوری پهناور روم مدعیان زیادی برای امپراتوری وجود داشت و در گوشه و کنار کسانی بودند که لشکری رو به دور خودشون گرد آورده بودند و تصمیم داشتن که به جنگ دیوکلتیان بیان برای اینکه عنوان امپراتوری روم رو تصاحب بکنن. اما راه حلی که دیوکلتیان برای این مشکل پیدا کرد تا اون زمان کسی امتحانش نکرده بود و در واقع اون راه حل این بود که کسی رو به سیستم قدرت اضافه بکنه و در واقع قدرت خودش رو با کسی تقسیم بکنه. اون ماکسیمیان رو انتخاب کرد که یکی از بزرگان نظامی ارتش روم بود و در بین نظامیان هم مقبولیت داشت و هم دانش نظامی بالایی داشت. در ابتدا لقب سزار بهش داد و اون رو به مقام سزاری رسوند و به این ترتیب اون رو در پروسه حکومت شرکت داد و تصمیم گیری هایی رو به اون محول کرد. اما بعد از یک سال که دید این سیستم حکومت جواب میده و تونسته باعث حل مشکلاتش بشه، ماکسیمیان رو به رتبه آگوستوس که در واقع برابر با امپراتور بود ارتقا داد و اومد امپراتوری روم رو به امپراتوری باختری و خاوری تقسیم کرد و بخش باختری رو به ماکسیمیان سپرد و بخش خاوری رو خودش به عهده گرفت و در واقع این شکلی امپراتوری روم اگرچه یک پارچه بود اما دو امپراتور داشت. و در اینجا باید
اشاره بکنیم که در واقع ماکسیمیان به شکلی زیر نظر دیوکلتیان کار میکرد و از این باب باید بگیم که امپراتوری همچنان یک پارچه بود و تحت یک قدرت اداره میشد، اگرچه دو نفر در دو قسمت متفاوت مسئولیت برقراری نظم و یا اداره این امپراتوری وسیع رو داشتند. همونجوری که گفتم یکی از بزرگترین مشکلات دیوکلتیان افراد زیادی بود که در سرتاسر امپراتوری ادعای مقام امپراتور روم رو داشتند و در دوره‌ای که ماکسیمیان به عنوان مسئول یا امپراتور بخش غربی امپراتوری روم شروع به کار کرد و این مسئولیت رو به عهده گرفت، بسیار مشغول بود با قبایل ژرمن در شمال امپراتوری. در واقع ژرمن ها که در اون زمان جزو قبایل بربر حساب می شدن، هر بار وارد محوطه امپراتوری روم می شدن، قتل و غارت می کردن و سپس از امپراتوری خارج می شدن و این درگیری های بسیاری رو ایجاد می کرد و ماکسیمیان بسیار با اون بخش از امپراتوری و بخش شمالی مشغول بود. این همون زمانی بود که کارسیوس، یکی از فرماندهان نظامی در بخش سرزمین انگلستان امروزی و سرزمین گل در واقع در بخشی از فرانسه ادعای امپراتوری کرد و کسانی رو به دور خودش گرد آورد و تونست یک سپاهی رو فراهم بکنه و این اون نقطه تاریخی بود که دیوکلتیان احساس کرد که بجز دو امپراتور نیاز به افراد قدرتمند دیگه‌ای داره تا بتونه این امپراتوری رو اداره بکنه و شورش‌های این چنینی فائق بیاد و در واقع این نقطه آغاز راه حل معروف دیوکلتیان برای اداره امپراتوری رومه، راه حلی که به 4 سالاری یا 4 امپراتور معروفه. اگر تا اینجا با ما همراه بودید میخوام ازتون خواهش بکنم که حتما گلنس چنل رو سابسکرایب کنید و این ویدیو رو لایک کنید و نظراتتون رو برامون بنویسید. نظرات شما برای ادامه راهمون خیلی مهمه. همکاری ماکسیمیان و کنستانتیوس در سرکوب شورش‌ها در منطقه غربی نشون داد که این دوتا میتونن با هم دیگه همکاری خوبی داشته باشن و به همین دلیل دیوکلتیان اومد و کنستانتیوس رو به عنوان سزار در منطقه غربی منصوب کرد و این به این معنی بود که او به همراه ماکسیمیان که مقام آگوستوس روم غربی رو داشت به طور مشترک این بخش از امپراتوری رو اداره می‌کردن. از سمت دیگه یکی دیگر از فرماندهان نظامی به اسم گالریوس رو به عنوان سزار در منطقه خودش که منطقه شرقی امپراتوری بود منصوب کرد و به این معنی بود که از اون به بعد دیوکلتیان به همراه گالریوس با همدیگه منطقه شرقی امپراتوری روم رو اداره می‌کردند و این در واقع آغاز داستان یک امپراتوریه که توسط 4 نفر اداره میشه و یک سیستم جدیدی بود. این ایده و این نحوه حکومت همون ایده و نحوه حکومتی بود که گفتیم توسط دیوکلتیان اجرا شد و باعث تداوم عمر امپراتوری یک پارچه روم در 100 سال بعد از دیوکلتیان شد. اینجا اسم گالریوس را آوردیم، در واقع سزار دیوکلتیان در بخش شرقی امپراتوری. این نام خیلی مهمه، این نام رو به خاطر داشته باشید، به خاطر اینکه نقطه تلاقی داستان دیوکلتیان با نرسی پادشاه ساسانیه. پس همینجا داستان دیوکلتیان رو متوقف میکنیم و میریم تا ببینیم نرسی پادشاه ساسانی کی بوده و در اون دوران در اون بخش از جهان، در بخش پارس یا ایران شهر چه میگذشته.